چکو. خالی چکو. که مثلا یه سال هنو خیلی خطر چکو نه خالی چکو. شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو خوشمندو مرامت شیروی نر نرخ کرده دستات رو بول ویگ دیش 1200 شیروی نر خوشمندو مرامت خوشمندو مرامت برادرو نرخ کرده دستات رو بول ویگ دیش 1200 شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو رکه بکنه می نویسیم شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو نرخ کرده دستات رو بول ویگ دیش 1200 شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو خوشمندو مرامت شیروی نر یه حرکه بکنیم برادرو می نویسیم خوشمندو مرامت برادرو نرخ کرده دستات رو بول ویگ دیش 1200 شیروی نر شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو شیروی نر خوشمندو مرامت 7 نفر مکه زفروش سلام علیکم و علیکم سلام سلام علیکم مکه زفروش جون خوش اومدی اکا سوزی تنجی میشه شگر اکای زفروش میشه شگر اکا تون سوز خوب سه را بگی سه اکای زفروش می نویسیم مرولارو شیروی نر می نویسیم خوشمندو مرامت شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو 6 نفر نرخ کرده دستات رو بول ویگریش 1200 شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو خوشمندو حرکت میکنیم شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو شیروی نر خوشمندو مرامت
شیروی نرخ خواهشمندم آمد برادران نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نرخ. خواهشمندم آمد برادران خواهشمندم آمد شیروی نرخ. خواهشمندم حرکت بکنیم برادران می نویسیم شیروی نرخ. خواهشمندم آمد شیر بچه های حرکت بکنیم شیروی نرخ. خواهشمندم آمد نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نرخ. خواهشمندم آمد. خواهشمنده حرکت بکنیم برادران نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نرخ. خواهشمندم آمد برادران یه دستگیری میکنیم شیروی نرخ. خواهشمندم آمد. خواهشمنده حرکت بکنیم برادران می نویسیم شیروی نرخ. خواهشمندم آمد نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نرخ. خواهشمنده حرکت بکنیم برادران رقم ها را میگیریم کارت را میکشیم شیروی نرخ. خواهشمندم آمد. خواهشمندم آمد برادران یه دستگیری میکنیم شیروی نرخ. اکای لاکوست خوش اومدی اکا. اکای لاکوست خوش اومدی. شیروی نرخ خواهشمندم آمد برادران خواهشمندم آمد شیروی نرخ. خواهشمندم حرکت بکنیم برادران می نویسیم نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200. خوش باشی سوزی خوبی. ایش اشگر اکای لاکوست ایش اشگر اکا. خواهشمندم آمد برادران 7 نفریم شیروی نرخ. 7 نفریم نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نرخ. خواهشمندم آمد برادران یه دستگیری میکنیم شیروی نرخ. سفروش سوزی برات. خواهشمندم آمد برادران یه دستگیری میکنیم شیروی نرخ. شیروی نرخ خواهشمندم آمد برادران نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نرخ. خواهشمندم آمد برادران. خواهشمندم آمد شیروی نرخ یه حرکت میکنیم برادران. شیروی نرخ خواهشمندم آمد برادران نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نرخ. خواهشمندم آمد. 5 نفریم برادران خواهشمندم آمد شیروی نرخ.
خواهشمندو حرکت نکنیم برادرو می نویسیم شروع نه. شروع نه خواهشمندو مرحمت برادرو. خواهشمندو مرحمت شروع نه نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندو مرحمت برادرو یا دستگیری میکنیم شروع نه. 8 نفر برادرو نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندو مرحمت برادرو یا دستگیریچه میکنیم رقم را میگیریم کارتر را میکشیم شروع نه. خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو مرحمت برادرو نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندو مرحمت برادرو. خواهشمندو مرحمت شروع نه نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندو مرحمت برادرو. خواهشمندو مرحمت شروع نه 6 نفره 6 نفر شروع نه نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو مرحمت برادرو شروع نه خواهشمندو مرحمت نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندو حرکت بکنیم برادرو. شروع نه خواهشمندو مرحمت برادرو. خواهشمندو مرحمت شروع نه نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندو حرکت نکنیم برادرو می نویسیم خواهشمندو مرحمت. شروع نه خواهشمندو مرحمت برادرو. شروع نه خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو مرحمت برادرو. شروع نه خواهشمندو مرحمت نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندو حرکت نکنیم برادرو می نویسیم شروع نه. خواهشمندو مرحمت. یا دستگیری میکنیم برادرو نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندو مرحمت برادرو یا دستگیری چه میکنیم شروع نه رو می نویسیم. نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندو مرحمت برادرو. خواهشمندو حرکت نکنیم شروع نه.
شیروی نر خوشمندو مرحمت برادرو. خوشمندو حرکت نکنی شیروی نر خوشمندو مرحمت. رقم‌ها را میگیریم کارتا را میکشیم برادرو. خوشمندو می نویسیم شیروی نه. شیروی نه خوشمندو مرحمت برادرو. خوشمندو مرحمت شیروی نه. خوشمندو حرکت کنیم برادرو. نرخ کارتا 200 روبلای ویگریش 1200 شیروی نه. خوشمندو مرحمت برادرو. خوشمندو مرحمت شیروی نه. خوشمندو حرکت کنیم برادرو. می نویسیم شیروی نه. خوشمندو مرحمت. شیروی نه خوشمندو مرحمت. دکه رئیس پرو رومیز سلام علیکم. و علیکم سلام. سلام علیکم اکای رئیس پرو رومیز. چکار بودی که نکنیم اکای رومیز جون نرخ کارتاش اکا 200 روبلای ویگریشش 1200 روبل اکام. یا رقم 200 روبل میگیری اگر زنه 1200 روبل ویگریشه. شیروی نه خوشمندو مرحمت. موضوع küçük kulübe. Hiç kajam jo rakam ibra kajam rakam. Ya rakam şöyle bu 200 rublay vigreşiş 1200 rubl. Ya rakam gidi rakam aga ya rakam gidi 200 rubl rakam gidi 400 rubl. Çekte part takım bu iki sarçı. Tamuşoşka aga rakam hamı rakam. Ma buraya vigreş ayakı da şöyle. شیروی نه خوشمندو مرحمت. خوشمندو مرحمت برادرو. شیروی نه خوشمندو مرحمت برادرو. شیروی نه خوشمندو مرحمت برادرو.
شیروی نر خویشمندم مرحمت برادرو. تمام چی نعمت شیروی نر خویشمندم مرحمت برادرو. کاملا جمله چه شیروی نر خویشمندم مرحمت 6 نفر اینجا. 6 نفر این برادرو یه دستگیری میکنیم شیروی نر. شیروی نر خویشمندم مرحمت برادرو. خلط میکنی ها؟ ها؟ چرا خلط میکنی ها؟ چرا داشته شیروی نر خویشمندم مرحمت برادرو. شش نفر این برادرو. شیروی نر خویشمندم مرحمت کدوم چی کنه؟ شیروی نر خویشمندم مرحمت برادرو. شیروی نر خویشمندم مرحمت. Penso música na casa cada vez que eu sou música que eu خویشمندم مرحمت برادرو. خویشمندم مرحمت اکه مظفر خوش اومدی اکه و علیکم سلام. اکه مظفر و علیکم سلام اکه جان خوش اومدی. سون گذشت چی بانی اکه سون تو اول بیا کو. اکه مظفر جان سون تو سرا زین بیا. شش نفر این برادرو خویشمندم مرحمت. دو هفت بگیم اگه کو. دو هفت اکه مظفر ببده برادرو می نویسیم شیروی نه. رقم 1456 شیروی نه. 1456 شیروی نه خویشمندم مرحمت برادرو. خویشمندم مرحمت. شیروی نه خویشمندم مرحمت برادرو یه دستگیری میکنیم شیروی نه. خویشمندا حرکت میکنیم می نویسیم برادرو رقم 1456 خولیا. خویشمندا مرحمت شیروی نه. خویشمندا مرحمت برادرو. خویشمندا حرکت میکنیم شیروی نه.
خواهشمندو حرکت میکنیم برادران می نویسیم نرخ کارت 100 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندو مرحمت برادران یا دستگیری میکنیم شروع نه. هشت نفرم خواهشمندو مرحمت. هشت نفر برادر نرخ کارت 100 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندو مرحمت برادران. خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو مرحمت برادران یا دستگیری میکنیم شروع نه. 8 نفر برادران 8 نفر نرخ کارت 100 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندو مرحمت. 8 نفر برادران خواهشمندو مرحمت شروع نه. شروع نه. خواهشمندو مرحمت برادران یا دستگیری میکنیم شروع نه. شروع نه. خواهشمندو مرحمت. شروع نه. خواهشمندو مرحمت برادران. خواهشمندو حرکت میکنیم برادران می نویسیم. شروع نه. خواهشمندو مرحمت. شروع نه. خواهشمندو مرحمت برادران یا دستگیری میکنیم شروع نه. نرخ کارت 100 روبل بگیریش 1200. شروع نه. خواهشمندو مرحمت برادران. شروع نه. خواهشمندو مرحمت برادران. خواهشمندو حرکت میکنیم شروع نه می نویسیم. نرخ کارت 100 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندو مرحمت. اکه ابوبکر شما دی اکه ابوبکر شرینار و علیکم سلام. سلام علیکم اکه ابوبکر شما دی. خواهشمندو مرحمت برادران. نه اکا جان امنو زبیر خچه پارتا اکا جان و امو نیست اکا جان. اکا ابوبکر زبیر خچه پارتا اکا.
نمیز به رکت امروز چند دست کم لپارت آقا جون. شروع نه رقم 1 4 5 6 خله برادر رو می نویسیم. شروع نه خواهشمندم مرحمت برادر رو رقم 1 4 5 6 خله برادر رو خواهشمندم حرکت بکنیم. شروع نه خواهشمندم مرحمت خواهشمندم حرکت بکنیم برادر رو می نویسیم. شروع نه خواهشمندم مرحمت خواهشمندم حرکت بکنیم برادران 6 نفر نرخ کرده 100 روبل ویگریش 1200. شروع نه خواهشمندم مرحمت برادران 4 5 6 گیر 4 5 6 اکر ابوبکر یا رقم 1 میمونه برادران. یا رقم 1 است خواهشمند. شروع نه یا رقم 1 برادران خواهشمند رقم 1 مرحمت. شروع نه یا رقم 1 خواهشمندم مرحمت برادران. اکای موسون چه وظیفمون اکای موسی 88 موسی 88 اکا جون نرخ کارتاج 200 روبل ویگریشش 1200 روبل. اکای موسی جون یا رقم میگیره اکای رقم دیگه همه رقم بالا برام ویگریش اختا تمام اکا جون. شروع نر خوشمندم مرحمت یا رقم 1 خلیه برادر یا رقم 1 شروع نه رقم 1 همه گیریم کارتا رو میکشیم برادر یا رقم 1 یا رقم 1 خلیه برادر چه کن در واتساپ پارتو اکای کی جون اکای ابوبکر چی کنو در واتساپ پارتو برادر یا رقم 1 خلیه برادر 8 نفر میشه روی نه 8 نفر برادر یا رقم 1 شروع نه یا رقم 1 خلیه برادر شروع نه خوشمندم مرحمت یا رقم 1 خلیه برادر یا رقم 1 شروع نه شروع نه خوشمندم مرحمت برادر شروع نه خوشمندم مرحمت برادر نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 یک اکای تویر جون میگوته برادر یک اکای تویر جون
یا گرفتم داکم. چی رفت؟ چی را کامات کاشکا؟ او زیاده خاک آن چه کتونه بینم آکجون داوات سال. زیاده خاک او. که بکر. شایسته من نام نشود که تویر جون. یاده خبر دارم چه کتونه علی میگی. که تویر جون شایسته من 4 سال میمونم. جو که یا کسی دیدم چه دورا اکه کی جون چه کد میسته یا نفرگه چه پاتگه چه کد همینجا میسته اکه جون یا نفر شایسته رو بودوری اکه جون چه کد میسته همینجا اکه بازی را میز سر بتیم رو رقم 1 کارتکش های رقم 1 میرم مرودارو های رقم 1 کدوی میزنه 1200 بلو شا 1 20 2 22 3 10 4 22
5 22 6 10 و رقم 7 20 2 3 5 وارا داریم برادر 2 3 2 4 5 وارا داریم برادر 600 روبلی وارا مرامت کرینا 600 روبلی وارا مرامت برادر می نویسیم شیروی نه 600 روبلی وارا خوشمندی وارا مرامت شاید روبلی وارا برادر خوشمندم مرامت چرا نه چرا نه خوشمندم مرامت خوشمندم مرامت برادر وارا می نویسیم شیروی نه خوشمندای وارا مرامت اکای شاهین سلام علیکم و علیکم سلام سلام علیکم اکای شاهین جون خوش آمدی اکای شاهین اکای شاهین جون وارا میدروی اکا اکای شاهین جون وارا میدروی اکا چنده وارا 600 روبلی اکام 600 روبلی برادرو می نویسیم خوشمندی وارا مرامت برادرو رقم یک هفته میگیریم کارتا را میکشیم شیروی نه یک هفته میگیریم کارتا را میکشیم برادرو خوشمندو مرامت برادرو می نویسیم شیروی نه خوشمندو مرامت کارتوت شد ای تلفن که اونجا شیروی نه خوشمندو مرامت رقم یک هفت کنیم چور کارت کشم ای پر میکشی یکون وارا در کندم را خموش دیگه دوش دیگه ای کنده او نه اصلا میکشیم خیرش میگیم یکمش اصلا میکشیم خوشمندو مرامت برادرو خدمت یکتون کنم خب یا تگیر نیا شدی خوشمندو مرامت برادرو یه حرکت میکنیم شیروی نه سونش کرده خوشمندو وارا مرامت برادرو نباشه کارتا را میکشیم دو سه چهار پنج آمدم سه تا برای بود دکت درمو نیسته اگه خوشمند یا برادرای جون یگان خوشمندی وارا دلو بوشم مرامت شده شد اکای شاهین جون چی کپار تو اکا جون کارتا هستی بکشم ها اینه اینه شمکی بینونی مقصد دی هوای میکشی چیک با تویا باید چیک با تویا اکای با جون پرتر تو اکای شاهین جون لویسته هاف گیر گفته هاف اکای ای بود لو اکای بود لو جون رقمی هاف اخته شینا چیک میپرده رقم یک دانه سر خوشمالتای بود لو چیک میپرده وصولی پلوه آمو توره و پلوه اینا بایش با چی با
Akay ve John çekin partı bunu akay demiş çay. Akay şu oyun John. Çekin partı akay ne akay. Hı? Şeşteyiz ya. Akay şu önce çeyrek partiyor. Çekar o karamda vakti. Akay musocun akay John medonum akay John. Prosto akam rakam yaga peş ayakına isteyen da ve odan de. Birkaç ben birkaç tamam da Şeşe. Sev şakır ki ne? Oh. Ya kadın ne? Ya akay Muzaffer Ahmedov. Akay Muzaffarcan ya gufta. Var ya akay John var Akay ya. Muzaffarcan Şahsarlıblı var ya şeyine. Arodaro. Na boşuna kartara meka şevşeroy na. Var meşan abi var adam uçan var kalmak. Tabii güzel bir maç çekiyor. Bacı çekmeye Aslında akay bullo hafta ahir şeyler ama akam roha bir Sezda. Ya kame giri akacon akay jon ya kame giri şeyler ya kame giri. Akay Muzaffarcan ya kame giri şeyler. Akay Muzaffarcan ya kame giri şeyler. Kaç şey geçecek ki? Ben Çanı rakam du ço çan. दो से चोर पाँच जाए करोची Var abi. ने दो चोर पाँच द्वारा अब karta rakam ismi kaşı. Du ço çan var abi. Rakam çan nasıl da var lan? Ah, Tamam. nasıl olur ya tamam. Ata yon vali var ama bine haftona şame giremez şey ya. Marodaro merem şeroy na kadın mezana hoş jon şaşa. Se çor panç de se çor panç de yak de se çor panç şaş hafaş mehta doza tapada kadar mezana. Akay Muzaffer rakam de davara bud şaysar bul dori akay bak rakam 4-5 davara bud nolem akay bud rakam 3 davara bud nolem kadoy mezana azor şaysar bul o şava. Veren rakam ise 12 rakam 4 11 rakam 5 20 rakam 2 20 rakam 2 Varo, بواره varo. شد rakam 2 بواره شد Marodaro vara du 5 şeroy na buna şeroy na hoşman divara marama. şeroy na hoşman divara marama. ha که چقدر تغییر لکسته Katma usta da var kanka olsun buraya bozma kanka oboça akay lakos. چانسونی چواره Haştar bile var barolar o hoşman اگر var. لواجان از سروبلی وارای شیرنا 800 روبلی وارای شیرنا 800 روبلی وارای شیرنا رکال میکنم 800 روبلی وارای شون çok کنم پول کارتم اکا اکای شون جونو جوا بوزنا دومادی اکا جون Kaç oyun akacın ya suat şakana istesim ta akal neme duruyor akacın. Cidden etmiş kaçtan mı? شش بود یوفتا که رجب قربان که رجب قربان جان رقم شش
800 روبلی برای اکای لوار گوته 6 بگی اکای لوار جون 6 اسپی نکردی سه حقیقتی اون رقم دیگه بگیریم اون اکای لوار جون 800 روبلی برای شینا دو پنج برنامه چی؟ اکای مزفر دوش انا دارم وارا اکای لوار جون رقم 6 اسپی نکردی اون رقم دیگه کردی بگیریم اون شینا چون سه اکای لوار نرد بینو رقم یک و دو دکی میدونه بارداره جون یک و هفت دار کی دو رجب قبولم آه نفر رجب کم چند رو 6 کی دو چند رو اکای موسوجون گفته سیمان پاپایی چانس میاره کنم که موسو پولارا پول اکای موسو کلی پول بده بود اکای موسو 88 که پول پارتی شینا خدا اونم چش داد سر به پارت ماجن نیست استوری اون چه نمونه اکای موسو جون ماگه خدا اکای موسو خدا ماگه اکای جون خدا اکای رقمو پرش اکای با خود نویستی اکای موسو جون رقم یک کواب خوله اکای موسو جون وارا میدونه 800 روبلیه اکای لوار چه گمان خطی اکای کی اکای جون چش داد سر پارت موسو اکای لوار جون چک تا واتساپ دا پارتو اکای رجب قربانو چک تا واتساپ دا پارتون شرینا چکا واتساپ دا میپارتیم رجب خودمون چک اکای رجب قربان اوما شرینا چک اکای لوار بیا کدوم خوشمنده معلومات میکنی نوجو کجدان دیو چش دمک چک اکای لوار بیا خی نفرق اکای لوار تادی لوار جون اکای جون سرگاز بگه اکام تادی لوار شما پرون بخوری شو میده خلاص خوش دیگه اکای لوار جون چک نکنه وقتی کوری کدوم اکای لوار جون همه جا باشه اکای چک تا پارتو اکای جداد نکنیم مردم جداد رو اکای لوار جون همه جا اکای جون 400 روبلی روی کار اومدگی او اکای موسو جون اومدگی میگه مکان تا اگه تیمو صبر کنی اکو وقتی رقم خولی اکو نمینویسه رقم میگیرم با مینویسه اکو اکای موسو جون وقت گرفتستی اکای لوار گو اکای لوار اکای لوار دروما دیگه اکای لوار چه میپارتون شرینا اما شکلی کاش خود تقسیمش کشیدن کرده جدا میکنه رفت اکا چک شده واتساپ پارتو استفاده برگو اکای لوار جون چک تا واتساپ دا پارتو اکای جون ماسد از بین نشون داد شرینا اولی اکای لوار جون چک تا واتساپ پارتو اکای تیموز شانسون بلید اکای تیگر نولی اکای جون وارا رفته تا 800 روبلی شرینا سکست نموده ازو شایسته گرفتی اومد کارت موش اکای مزافر اکای برای کشور برای رفته اکای برای جونم 100 روبلی نه 100 روبلی اکای پاش تا خانه کنه وقتا ها اکای وقتا بس اکای با کارت شاید جون رقمی چند کشه چند زایی بخونم نه کامارش دیگه دو چور بود وارا وقت که مایشه شد نه دو چور نه دو پنج وارا دو بود پنج. دو اکای مزافر اکای دو دوار به 600 داره اکای ابوبکر اکای 5 دوار به 0 مکای رجب اکای 6 دوار 0 مکای دوار 3 و 4 دوار 0 مکای جو یک دو سه چهار پنج شش کدو میزن سیونیم از رو شابارو سوونیم از غروب بگیریش دیگه شرینا میریم رقم 6 نه اکای جو تمام رفت مکان 22 رقم 2 21 رقم 3 11 رقم 4 20 رقم 5 20 بوزه رقم 6 با 20 گیری شرینا اکای رجب قربون و شو اکای جو اکای رجب قربون و شو جون چو اکای
بنویسیم برادر رو یک اکای مظفر اکای مظفر جان یک میگفته برادر رو شروع نه خوشمندم علامه اکای توی جان 2 و 4 میگه رقم 3 و 7 گیره اکی بود برادرم بنویسم رقم گوش کنم برادر ایران نیستم میرم برادرم این پول دارم ولی بنویس هنوز که پول داره اول مینویسم بعد دالچین و ادامه دیگری اکای مظفر دیگری 2 و 7 نویستگی بود اکمو اول میگیرم قول اکی تیگر جان یک دماغ چه نه اکی جان کدوم رقم عیکی میشه و چی میشه اکی جان رقم های خودش هم بگیم اعلان بکنیم بگی اکای مظفر جان همینجا اکای مظفر اکای مظفر 2 و 7 اکای توی جان همینجا اکای جان اکای توی جان 3 و 4 بگیر 3 و 4 اکای مظفر دیگری احمد زاده یک اگه چه؟ یک احمد زاده یک اکای تیگر اکای تیگر یکم رقم دیگه بنویس اکای تیگر اکای تیگر جون یکم رقم دیگه بنویس اکم یکم رقم دیگه بنویس اکم رقم چند خونه اونجا ببین رقم 2 5 6 رقم 5 6 خله بر اکای تیگر جون 5 6 یک هفت کشیدنی یک و 7 اکی یک و 7 اکای وایجان اکای مظفر جان 2 و 7 گرفتم اکای مظفر دیگری اکای مظفر دیگری جاک دو کس نیست که اکای دلوار 5 6 نیست وایش هم 5 6 نیست کدومش دیگه من نمیدونم کدوم شکل نیست دیگه وایدی اکای دلوار دا میگیریم برادرو اکای وایجان اکای تیگر اکای اجدار میکنه اکای جان چه پارت اکای دا وچرا من نمیسیم اجدار میکنه اکای جان همه پوشید رقمو کارتای رقم 7 میکشیم چکو بیار کارتای رقم 7 میکشیم چکو بیار کارتای را سر دامه کشیم چه بیار اکای وایجان اکای مد دو ها گرفتی بله اکای مظفر جان 2 و 7 اخته اکم 600 رفت می حاضر میبینیم اکای وایجان اکای مظفر جان دیگری اکای احمد زاده برادرو کانال التماس پول پرتای چک شده واتساپ هات التماس اکو برای که من اکای جایزه برکم اکای دلوار پولش 800 گروه ما اکای برادرو اکای دلوار 800 400 چه میمونه اکای مظفر 400 میمونه یه رقم داره اکای توی جون 0 بشود اکای بکیجا اکای مظفر دیگری 200 روبل میمونه اکای مظفر رقم 1 هفت 200 داره اکای توی جون رقم 3 و 4 نولم اکای احمد زاده رقم 1 400 داره اکای دلوار رقم 5 6 400 روبل داری کدوم زنه 1200 داشته و میرم رقم 7 12 رقم 1 21 رقم 2 20 رقم 3 20 رقم 4 11 رقم 5 10 رقم 6 11 بوده رقم 1 و 21 گیریم رقم 1 اکای احمد زاده مظفر باشه چواکا بریم دالشی چه دیو گرفتی اکای تیگر بعد یک کنه اکا جون پیش اکا دا اکای دلوار نمیست اکا جون باشه اکا دا اکای دلوار یک کنه اکا جون یا اکای دلوار یا اکای دلوار یک پفتورم
تمام اکا جان خودش هم میگیرم تا اکا جان که رقم یک زدم یک ایمان میدونم اکا جان بنا سکر یک ایخوش تمام اکا از اون 400 میمونم ابراد فهمیدم اکا وای جان اکا دیلوار پافتورا نول میشوه اکا تو جان پافتوری اکا این رقم 34 اکا وای اگه تیکه دگی تمام پول میشه 34 تیکه دگی تمام گرفتم چند خور اکای مظفر جان دیگری اکای مظفر دیگری رقم 3 نیست اگه اکا جان رقم 3 اکا جان رقم وای دادم اکای تیر دادم اکای مظفر دیگری اکای تیگر همیجه اکا جان چه کار است سرد من پارت کردم چه بدونم چه دوره کشون کرده هم چون کشیدن کرده تمام رقم یک خوله برای آخه رقم 3 خب استفاده رقم 2 خوله برادرو 2 خوله شیروی نه رقم 2 خوله برادرو اکا اکرام جان دو میگه اکا اکرام نگه چه؟ اکا اکرام جان دو اخته اکا مظفر گرفتم من دو رقم ته اکا اکرام جان روژه گرفتن در اکای مظفر در گرفتن نکن اکا تیگر جان رقم اکا جان اکا تیگر رقم 3 و 4 اخته اکا تیگر اکا تیگر رقم 3 و 4 اخته اکا تیگر 3 و 4 اخته سلام علیکم لایک ابو خبک اکای اپای صبرینا یعنی اکای صبرینا خشمدی اکای تیگر اکا جان اکای تیگر دو رقم میگم اخته اکا رقم 3 و 4 اخته شد اکای تیگر 3 و 4 اخته شد نه کشون کرده اوما چه کشون تو کشتن گیدن کشیدار نکتر اکای مظفر رقم 7 نولم اکای احمد دو رقم 1400 داره اکای دلوار 5 6 نولم اکای تیگر رقم 3 و 4 نولم اکای اکرم جان رقم 2 نولم کدام میزنه اوش شاوشیرنا رقم 2 20 رقم 3 10 رقم 4 10 رقم 5 21 رقم 6 20 رقم 7 22 رقم 1 21 رقم بازی را 7 و 20 گیره شده اکای مظفر روش چه اکای مظفر دیگری اکای مظفر اکای دلوار پافتورا چند دلو اتلو را خموش 3 و 4 اکای 5 6 5 و 6 7 پافتورای 7 چند رقم یک پافتورای 7 قایکی بود اکای وجون اکای تیگر پافتور میدروی اکای تیگر پاف اکای مظفر ما پافتورا 7 تا که مظفر دو سه چهار خوری موما بوشم اکای ابو اکرم جان خطی اکای تیگر تیگر پافتور اکا بنا سراز اکای تیگر اکای اکرم جون اکای تیگر پافتوری اکای تیگر پافتوری اکا جون اکرم جون پافتور میگو اما که رقمی دو پافتور سه و چهار مونو اکای تیگر سه و چهار پافتورای اکای تیگر رفش 800 بوده بو اکای دلوار باز میبینیم شرکت اکای تیگر سه و چهار پافتورای پاس نمی نیستن شیرینا 800 یوما ازادو اکای بله خدا دیگو این بودو بیا من دی اکای مظفر نموش بله اکا جان خود دادی کم مظفر جون اخته ها اکا بعد یک کنیاک پاس براد من خورد دیترا میدرم گاب نیست اکا جان باید یک پاس بکنی من سه برادرو رقم 3 و 4 خولی مشیرای نه 10 نفرم 3 و 4 برادرو 10 نفرم رقم 3 و 4 خولیه
شروع نرمه نایستیم برادر رقم 3 و 4 دسته خویش ما هر دی ارتلاش کنید خوب چور یا کنگی چور اتم مزفر لگی چور رقم مزفر سه اکای دیلوار لگه شا کشون کرده اینجا کنم بشی اکای مزفر رقم 7 فتح جون 1000 روبل داری اکای احمد رقم 1 4000 روبل داری اکای دیلوار رقم 5 6 3 200 روبل داری اکای اکرم جون رقم 2 قطی 0 کشه چند بکشه چند تا داری؟ یک تا خواب زده هست کامو شد تمام اینو شد الان کامو شد اکای مزفر رقم 7 قطی 1000 روبل داری اکای احمد رقم 1 4 قطی 1000 روبل داری اکای دیلوار 5 6 3 قطی 200 روبل داری اکای اکرم جون رقم 2 قطی 0 میره من رقم 1 10 رقم 2 3 تا توز رقم 3 11 رقم 4 12 رقم 5 10 رقم 6 20 رقم 7 10 وزیر رقم 2 با 3 تا توز گیریم شیرین هم میریم اون دلشیم شاعت اکای اکرم جون اکای اکرم یا رقم دیگه اینم شرکت ترینکت جه پدرکار که خیلی دار اکر اکرم جون یه رقم دیگه پدرکه یکون رقم دیگه خولی شد میگیریم از شیرینات بفورا دمی رقم خیلی پدرکه اکای اکرم جون هوش چه اکای یا رقم دیگه اینم پدرکار اکای جون یا رقم دیگه اینم پدرکار که یک چور پافتول کن یک چور پافتول سرده نه نایسته برادر سرده نیستان گشیروی نه برداره جون سرده پس پافتول همه کی چه دوره گو اکای دیلوار میگیریش اکای جون پافتور اکای دیلوار چند رقمش اکای دیلوار 3 5 6 400 و اکای سرده پافتومونا اکای مزفر جون خود دونه است اکای اکر مزفر دیگری پافتوله اکر مزفر دیگری 3 6 5 پافتول گیر چند اکر دیلوار جون اکای مزفر دیگری خود اکای سرده دونه است اکای جون اکر مزفر دیگری پافتولی هفته اکر جون چه سیویاز گبه اکای مزفر رقم 2 با 3 تا توز اکای جون گرفت یا رقم دیگه اینم پدرکار میشه پافتور باشه که پافتور منصر از اکای جون تبا چه کنی سر بیرون هفت اکر مزفر اما چک دوره نمی‌دونم چه کنم اکای مزفر بخواه اکای دوار بیم چه شده اکای دیلوار جون هشته دیگه اونم اکای دیلوار جون چک شما آقا ایران که نمی‌تونسته تمام آشان اجدر من تو ما کنم دارم چکای اجدر میکنم کارت رقم استمرم کدام میزنم آشنا اکای مزفر رقم 7 که 80 رو داره اکای احمد رقم 1 4 600 داره اکای دیلوار 3 5 6 400 داره اکای اکرم جون رقم 2 قطعی 1200 رو داره کدام میزنم برادر آش جون شوا شروع نه
اکا دیلوا اومد اکا Açaklaşım kartı. Tek kartı kaç pari? برادر اسلام بگه رقم پردگی شروع Ne نه karta اسلام perde gel es kartı. İyi karta çıkmıyor para. kaç Meryem rakamı se. Da. Rakamı ço. Sivuya. Rakamı panç. Biz. Rakamı şaş. Da. Rakamı haf. Bistede. Rakamı yak. Bistede. Rakamı de. Yozda. Bağlacan rakamı ço ve sivuyak. Akay lordun ya rakam varsa paylaşacağım. Çıkılay bu maksat. هر چی فکر میکنه برای اول اظهار یا جویا کلا کشته میکنیم اکای احمد زودا اکای احمد زودا مظفر اوش جون چاواکاجو با چور 1200 روبل اکا اوش جون گرن چاوا دار شکرنا باشه اکا زینا باشه اکا لواجو برای که اکا هر خودم اکا هر خی فکر میکنه اکاجو و اکا ایسا کجا اکا اکا ایساش کشیده برادرو کدام پافتور التیموس پافتور چور چانده ای؟ مسابقه میدونم بود اکای مظفر جان اکای مظفر دیگری یا چور پاپورای هم خیلی هم یا اکای مظفر احمد زودا اکا جان ویگش کرگی اکا جان یک چور دار و پافتور میگیرم اکا اکای احمد زودا ویگش کرگی یک چور تا پافتور میگیرم اکا جان من که بله سه پنج شش پاپور یا یک دو هفت خلمو پاس کردیم هفتم پاس کرد رقم 7 خلیه برادرو رقم 2 7 خلیه شیروی نه 2 7 خلیه برادرو می نویسیم شیروی نه رقم 2 7 خلیه برادرو خوشمندی رقم 2 7 مرما خوشمندی رقم 2 7 مرما یک پافتور تگر کنم یک چون پافتور شد کنم یا چور پاپور میاد کنیم اگه چون گفتیم شاید چور گفتیم این دو هفت خلمو اکا دیلواجون اکا جون دستار رو دیگه اکا می پرتیمون اکا برادرو اکای اکرم جون 1200 رو بودو میسته جا در واتساپ بنویس اکای مظفر دیگری ختم در واتساپ بنویس 80 رو دوری می نویسیم برادرو جدر نمیکنیم شیروی نه برادرو می نویسیم جدر نمیکنیم شیر بچو شروع نار اکاد بکنیم شروع نار اکای دیلواجون از میبینیم شا اکای جون سر از از میبینیم بله اکای جون ماهیگه اکای دیلوا شروع نار رقم دو هفت خلای شروع نار دو هفت همه گیریم کارتر همه کشیم این مردم دو رقم دست گیریتن او گیریتن او هفت اکای رجب قربون مختار بگیر اکای رجب قربان هفت میگم اکای رجب کارتون رو بودم هفت اکای رجب قربون اکای وجون اکای مظفر جون خود اکای یک چور اکام پافتور گیتگیم برای که اکای خودت فیگریش کرگی اکای جون برادر جان یه رقمی درست سگیره نمیمونه شروع نار یه رقمی درست سگیره نمیمونه یه رقمی درم گیره برادر رو کارتر رو بکشیم شیروی نه رقمی درست سگیره نمیمونه شروع نار
رقمی در سیاره نمیمونه شیره نه حرکت نه رقمی در سیاره نمیمونه شیره نه رقمی در سیاره نمیمونه شیر پلنگو حرکت کنید این نارد بینم اکه رجب قربون تا درم بگی که رجب جون چک تا پاسو اکه رجب جون چه میپرتون شیری نه چی بوده؟ 1200 مومن 1200 مومن ایمان برد بوده باز بخون شاکر جون که احمد دار کنه اگه چوب ده اومد چی کرد؟ کنه دوباره 3 5 6 چک اکه که بیا کارتر همه کشیم شیری نه باز یاد تا رو کنیم بود چه دیگه چه رجمون دی تو کی رسم رسی باز یاد خبست باز که اکرانا اومد چکه بکشه رقم 5 میکشم 5 6 7 8 اکای احمد دار رقم 1400 داره اکای دیلوار رقم 3569 مکای رجب 27 نول مکای جون کدام میزنه باردار او شک جان شاور رقم 5 20 رقم 6 11 رقم 7 33 رقم 1 20 ها رقم 2 20 اجو ندارم رقم 3 21 رقم 7 باید چون نکشتیم تو رقم 4 باشه 30 بارداره جون بازی را رقم 7 با 33 گرفته گیر اوش میریم چاوا دالشی رقم 7 اوش چاوا اکای رجب دالشی میریم شیروی نار باردار دار شمیر پافتور اوش رجب چنده؟ اکای رجب جون سراد پافتوگی برای کی ویگش کرگی اکا سراد پافتور میگیری خیلی اکای رجب جون ویگش کرگی اکا جون سراد پافتور میشه اکا خود دکم یک چورا کنی دیگه یک چو آنک 3 5 6 اکای لوارمون اکای دیلوار جون پافتوری اکا جون اکای دیلوار جون پافتوری اکای دیلوار یک چور یک کن دیگه 800 میمونه اگنی اکای دیلوار جون پافتور ای نرد بینم اکای دیلوار اکای دیلوار جون چه کارت اکا جون سراز اکا اکا مدفع بوده هزار نمی دجدی باز یاد خاکه کی جون زور بیس پداج احمد زودا 400 بود در رقم شمیز کنیم 1000 موند رقم بوجه ویگلیش کرد نه بو 600 موند 600 ویگلیش کرد اگه 1200 1800 در رقم 1400 بله اکا بله اکای مظفر تمام اکا جون برای کی اکای جا پیش کن طرف خطای سوکا دستاد رو کام سوکا اکا بخشش اکا جون اکای مظفر جون بخشش اکا 1000 روبل میمونه اکا جون اکای دیلوار جون رفت میگه این نرد بینم اکای دیلوار شایسته رو بلیگه اومده نرد بینم اکای کسی رقم یک میکشم
بریم رقم یک روز من نبوده. رقم یک 20. رقم 2 21. رقم 3 20. رقم 4 20. رقم 5 22. رقم 6 شما روزی خود نسوزین شما که روزی ختم 22. روزم رقم 7 21. بوزه رقم 56 وارکه. 5 6 اینه برادرو بیا سراز وارا میرو برادرو وارا هروی نه وارا مرامت که شیر بچه پنجو 6 فقط رقم 6 میکشیم. شیروی نه وارا خوشمان باشه می نویسیم 600 روبلی اکه احمد زوده اکه احمد زوده وارا مدرو اکه شیروی نه خوشمندی وارا مرامت شروع نه کدام وارا مدرم مرامت کنه. شروع نه وارا برادرای جان بوزی وارا دورا. برادرای جان بوزی وارا دورا. شروع نه حرکت میکنه. او دو وارا گفته اکه رجب اکه مظفر یا گفته یک وارا باشم. بله این نرد بینم اکه رجب جان 200 روبل اکه استراده فیلم موکه از 400 روبل 400 روبل استراده فیلم موکه جان شروع نه بوزی وارا دورا. شروع نر برادرم اینه یک کیمی هستی می تو چاقه دیگه میشه بودش. اکی و جون تقسیم کنم که نیست بگیر براتم ها نیست تو بگیر سه و چهار خوله ها. برادر رو اکی احمد دادن رقم یک ورد رو 400 داده اکی دیلوار رقم 5 6 ورد بود نولیم اکی رجب قربون 2 7 ورد دواره نولیم کدام میزنه برادر رو 2600 روبل آشی جان شود 2600 روبل سه و چهار خوله ها. یک ده سه چهار پنج شش تا 6 میره من رقم 6 کدام بزنم 2600 2600 باشه. رقم 6 10. رقم 7 12. رقم 1 10. رقم 2 22. رقم 5 31. باردار جون بوزی رقم 5 با 31 گیریف شروع اینا. اکی دیلوار روزی خته اکی چوار روزی خته نبه اکی نه روزی خته چی اکی جون اکی دیلوار بریم دالشی شروع اینا. اکی دیلوار نه این روزی خته ده اکم اکی دیلوار جون همه جای اکم اوش این نارد بینم اکی دیلوار اوشو چه اکی 5 6 اکه لوار این پاکتورا. مزفر احمد 3 زاده 5 6 اکه لوار چند بود؟ 3 5 6 بود؟ بله 3 5 6 اکه لوار های. احمد زاده یک کافتور اکی دیلوار باردار جون رقم 7 و 4 خوله ما شروع اینا. اکی دیلوار سه نشته کو سه پنج شگو سه خولی گو اکه لوار 3 5 6 یا 3 خولی شروع اینا.
حرکت زدگی اکا ویرش زدگی و همه رقم پفتور بگه کن سه پنج شش پنج سه هم خطوری 4 بگی اکای رجب قربان 4 بگی اخیران کن اکای رجب قربان جون قبل نیست اکا جون برای دستگیری در دور رحمان اکم اکای رجب جون 4 برادر رو درک همین دیگه مونده کاملا خم خولیه 2 و 7 خولیه برادر رو می نویسیم شیروی نه 2 و 7 خولیه هفت اکن مزفر نعرض بن مكان مظفر كيف نقول نور من شوارع كيت الورش دور ومننا كي رجع خبونس فرازا كا تشي مقاطع كان من هستم برادر یه رقم دیگه دو هفت گیر مانده میگن 2 هفت کشه شو یک در دو گیر گفته گیر شد خلیه گیرش تمام خلیه بشه گیر تمام گیر تمام تا بارداره جنه رقم یک سگیره منشر اینا جو یاده برادر یه رقم یک مونده یه شیروی نه بگیره یکم کارت را بکشه برادر رو شروع ناری رقم یک خوری مونده گه بارداره جون شروع نه رقم یک همه گیریم کارتر همه کشیم شروع نه حرکت می اوزی میرد بود اکم مزفر اکای رجب قبون اکای رجب گیر یکا اکای رجب گیر یکا چی باید چی کنیم نه رجب جون چی مکنم اکای رجب چک ندارم کشم کرده زیاده کشتن استوانه چی شما کشتن کشم کرده کشتن استوانه بکش تمام رقم یه شش نکشم اون پنج نگیر اکه احمد زاده رقم 2 7 خطی 0 و اکه دلوار 3 5 6 خطی 2000 دوری اکه رجب قربون رقم 1 4 خطی 0 0 میشه اکه قدم بزنه ادور دو صد شد رقم شش ده رقم هفت 20 رقم یک 10 رقم 2 10 رقم 3 11 21 رقم 4 31 رقم 5 22 بودره رقم 4 و 31 گیری اکه رجب جون روشی جونو چه اکه رجب شروع نمیرین دالشی برای جون رقم یک هفتون اکه خدر 800 میمونه اکه دلوار پافتور روشی بنویس اکه احمد زاده 2 7 پافتوری اکه پستی چی اکه جون بنویس از اکه کدوم برادر رو پافتور بنویسه شیروی نه
میریم دال شیشنه اکای اکیپ هفتور دلوار 3 5 6 ها. بله. 3 5 6 دو واف خوری منشده نه. که مظفر جان هفتوری اکا که مظفر هفتوری اکا جان احمد زاده اکای مظفر احمدزاده اکجان پس یا هفتور شینه بنویس. اکای مظفر احمدزاده بنویس شینه. باقره جان دو هفت هم بگیریم کارتر هم بکشیم شیرونه دو هفت. نسته خوشمنده رقم دو هفت هم بگیریم کارتر کشیم شیرونه دو هفت. می‌نویسیم برادرو شیروی نار می‌نویسیم شیروی نار شیروی نار خوشمندی رقم دو هفت مرامت شیروی نار خوشمنده مرامت می‌نویسیم برادرو خوشمندی دو هفت مرامت شد
شروع نر خوشمندو مرحمت برادرو خوشمندو مرحمت شروع نر رقم 2 و 7 خلیه برادرو 2 و 7 خلیه شروع نر دو هفت خلیه برادرو یه حرکت چند بکنیم شیروی نه رقم 2 و 7 خلیه برادرو یه حرکت بکنیم می نویسیم دو هفت بکنیم مضافر گریش هم محبوب آن لكن مضافر مش محبوب اشتغل بره چی دارم؟ اگر دیوار رقم 356 1400 داره اگر رجب رقم 14 80 رو داره اگر مضافر رقم 27 400 رو داره قیمت نواس نمیشه یعنی میریم رقم 5 کدوم میزنه شروع نر 1200 رقم 5 21 رقم 6 20 رقم 7 21 رقم 1 23 رقم 10 رقم 3 رقم 4 21 بوده رقم 1 و 23 گرفت اگر رجب جان روش تو چواد کنون یا رو دیگه اکم روش جان چواد با 23 اکا جان 1200 رو بگه بوره 800 خوش من هستیم پافتور برادر اکی رجب پافتور نگه مکان و دیلوار پافتور های که مزافر پافتوری اکی جان اکی مزافر 3 5 6 رقم 2 خله حرکت میکنیم شروع نه رقم 2 خله حرکت میکنیم یا دو نکی شروع نه حرکت میکنیم 2 پافتوری اکی مضافر جان پافتوری چیه نه بکر بابا چی با کوردا هیچ خیلی که رسیدگی موز این خیلی سامتون باید سوال هش بکنش در جای کور نموده جان تمام اکا جان پافتور بچه یا پافتورش میکشیم خب نمیدونم بروز باش به اگر دیوار 356 80 داره اگر رجب رقم 4600 داره اگر مزافر 27 نول مکه جان کدای میزانه اوشی جان شوه 1200 داره شده نه
رقم 2 20. رقم 3 21. رقم 4 21. رقم 5 20. رقم 6 10. نه 12. رقم 6 بخشش 12. رقم 7 10. رقم 1 21. رقم 2 4 1 وارا داریم شیرینا. رقم یک چهار اکای رجب، رقم دیم ها دو اکای مظفر جان، آخه دو اکای مظفر بله. اکای دیلوار وار همه درو اکای بنویس راز اکای دیلوار. 600 روبلی وارا شیرینا. رقم 2 4 1. بارداره جان کدر وارا همه درو مار همه 20. لابا اکا جان 3 واره 3 واره یاد دوام میبینیم شکا جون 3 واره روز میگم بخش اکا جون 3 واره بخش اکا جون ما بخشیش اکا جون ما 3 واره اکا لوار جون بخشیش این اکای دیلوار خوش میگه. اکا لوار جون بخشیش اکای مظفر وار همه درو اکای. اکا مظفر جون واره همه درو ایشینا باشه اکای زنده باشه اکای دیلوار جان برای بخش اکا لوار جون گفتیم اون اکای. بخشیش یا بولی اکا جون بخشیش خیلی میشم کم خطو گرده مردان نباشه کاش درسی یعنی کاش جدا نکرد. نولیم بله اکای مظفر جان نولیم اکای. مدره واره شیرا 600 روبلی واره مدره شیرا اکای عبدالله سلام علیکم سوزن خوبه همه کسا اکو و علیکم سلام علیکم اکای عبدالله جان خوش آمدی اکای. بوزی واره دورا شیره نه بوزی واره دورا خوش آمدی اکای عبدالله جان. سلامات باشی اکای. هیچ کنه بوچه کارتر همه کشیم شیره نه هیچ کنه دوره کارتر همه کشیم نسته اون خوشمانده برم ادرو مدگه نباشه کارتر همه کشه این دو برد یگان رقم گیر درور برد اکل بواردم ادرو یگان رقم دیگه شیری نه واره 600 روبله شیری نه نه اکای رفتم می کاش جدا نکرد تاکی مردم کار فرمان که مردم خیلی کاش. چور یک سه چور یک سه یک سه کدو میزنه همو هزار رو ها؟ خیلی پیش حساب کنیم یک سه چور پنج شش 10 11 12 13 کدو میزنه همو 1200 روبله و شهر رفتیم رقمی 4 12 رقم 1 31 رقم 3 10 بازره رقم 1 و 31 گریف شیرینه رقم یک اکای رجب قربان هاشو چرا اکای جون. ماشاءالله. 1200 بوله 1600 خوش اکای جون. چند؟ 1600 پلیس 1200.
پس اکا جان کردن مختار با بگم درون که جان زدگی و پس کنم شیرینه اگر پاستا که زدی شو رقم شگی اکا جلوار چه دوره هم کفتوره بله سر رو بدش شیرین حرکت میکنم دو ها خله برده به جون دو ها یا که رجب پس گفته چی کنیم شد که رجب پس گفته چی کنیم یا که پافتو بگی شد نه پلی باز زدگی که پافتو گی شده نه پاس شو پاس نیست اگر گویا که کنار پافتو یا کندیات میگیرم از بیرون شیرین هم بنویسیم برادر رو برم یا رقم دیگر دونیم ترکش فرق نداره که رجب جان نوی بکنه رقم اتنا میکشم دا فرق نداره شیرین اکای دلوار جان چی میگی شیرین اکای دلوار اکای دلوار جان چی میگی شیرین اکای رجب گفته رقم دیگه میدونیم کارتر بکشیم اکای دلوار از سیفیده شیرین اکای دلوار ده پیروز بیا وای که اکای رجب گفته هفت گیری اکای دوازده رقم سه پنج شش دو هفته نو اکای رجب زود رقم چهار یک هفت هفته دو دو صد و بیست سنه دو صد و شو ای یه رقم خوش بازاره جون رقمی خوش ده سال میکشن برای که دو تاپلوم از خوش ده رقم اکای دلوار جون اکای رجب جون سال میکشن که شکوبی مقصد یکم موقع پوچه پیزیوتی نشود اکای دلوار جون اکای رجب جون نشود برای که موقع پوچه نشود اکا جونوی ما میریم رقم ده رقم سه رقم چهار 20 رقم 5 11 رقم 6 12 رقم 7 22 رقم 1 21 بازی رقم 7 و 20 گرفت چرا 1201 هم شد
پاستو پاس میره. میریم در به همین رقمات هم میره شروین اکایی که اکای دلوار اکای رجب جون به همین رقمات هم میره شروین کس اکای دلوار پاس گفتد اکای رجب جون اکا جون پس برم کردم اکای رجب جون خود زندگی و خیشه نه چخه میشه با شروع نه حرکت میکنه رقم خلی بارداره جون شروع نه حرکت میکنه بروز اکای لوار پس کرد اکای رجب گفت پس منم کرده اما پس کرد رفت پس کردم آمش آه. اشتر بودو را گنده شانس بودو را کی؟ یه رقم گرفتم نوچه گرچه کنیم چند کی زدم این آوزی اکای دوار اگه نول اگه تمام اکای دوار نول اگه رجب جون اکا جون 2200 3200 3400 روبل داری اکا 3400 روبل داری اکا جون هشکمو میرم جانش نه میره حسین برادر و خوشمند و مرحمت شروع برو خوشمند و مرحمت شروع نه خوشمند و مرحمت برادر و خوشمند و مرحمت شروع نه یه دستگیری چه میکنیم برادر رو می نویسیم شروع نه خوشمند و مرحمت شروع نر خوشمند و مرحمت برادر رو شروع نر خوشمند و مرحمت برادر یه حرکت میکنیم شروع نر خوشمند و حرکت میکنیم می نویسیم برادر رو خوشمند و مرحمت شروع نر یه دستگیری چه میکنیم برادر رو می نویسیم شروع نر
شروع نر خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمندم مرحمت شروع نه. خواهشمندم حرکت بکنیم برادرو می نویسیم شروع نه. شروع نر خواهشمندم مرحمت برادرو یا دستگیری میکنیم شروع نه. خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمندم مرحمت شروع نه. خواهشمندم حرکت بکنیم برادرو می نویسیم شروع نه. شروع نر خواهشمندم مرحمت برادرو.
شیروی نه خواهشمندم مرحمت برادرها یه دستگیری میکنیم شیروی نه خواهشمندم مرحمت برادرها یه دستگیری چه میکنیم رقم را میگیریم کارت را میکشیم خواهشمندم مرحمت برادرها یه دستگیری چه میکنیم شیروی نه خواهشمندم مرحمت برادرها شیروی نر خواهشمندم مرحمت شیروی نر خواهشمندم مرحمت خواهشمندم مرحمت برادرها خواهشمندم مرحمت شیروی نر یه دستگیری میکنیم نرخ کارت 100 رو بگیریش 1200 شیروی نر خواهشمندم مرحمت برادرها خواهشمندم حرکت میکنیم شیروی نر مینویسیم برادرها خواهشمندم حرکت میکنیم شیروی نر
شیرای نر خویشمندان مرحمت برادر یک حرکت میکنیم شیرای نر. شیرای نر خویشمندان مرحمت برادرو. شیرای نر خویشمندان حرکت میکنیم برادرو می نویسیم شیرای نر. خویشمندان حرکت میکنیم برادرو. خویشمندان مرحمت شیرای نر. خویشمندان مرحمت برادرو. خویشمندان مرحمت شیرای نر. شیرای نر خویشمندان مرحمت برادرو می نویسیم.
خواهشمندم مرحمت برادرو. بله. شیروی نر خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمندم حرکت میکنم.
خواهشمندا حرکت میکنیم برادرها. خواهشمندا ما رحمت چرای نر می نویسیم. نرخ کارت 200 روبل ویگرش 1200 چرای نر. خواهشمندا ما رحمت برادرها. خواهشمندا حرکت میکنیم می نویسیم چرای نر. خواهشمندا ما رحمت. خواهشمندا مرحمت برادرها. خواهشمندا حرکت میکنیم شیرای نه. نرخ کارت 200 روبل ویگرش 1200 شیرای نه. خواهشمندا مرحمت برادرها. خواهشمندا حرکت میکنیم شیرای نه. خواهشمندا حرکت میکنیم می نویسیم برادرها.
خواهشمندم مرحمت شیروی نر یه دستگیری میکنیم برادران. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200. خواهشمندم مرحمت شیروی نر. خواهشمندم حرکت میکنیم شیر بچه ها می نویسیم شیروی نر. خواهشمندم مرحمت برادرو. شیروی نر خواهشمندم مرحمت نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نر. خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو می نویسیم. شیروی نر خواهشمندم مرحمت برادرو. شیروی نر خواهشمندم مرحمت برادرو یه دستگیری میکنیم شیروی نر. خواهشمندم مرحمت برادرو یه دستگیری چه میکنیم شیروی نر. خواهشمندم مرحمت شیروی نر یه دستگیری میکنیم برادرو. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نر. شیروی نر حرکت میکنیم برادرو. خواهشمندم مرحمت شیروی نر. خواهشمندم حرکت میکنیم شیروی نر. خواهشمندم مرحمت برادرو یه دستگیری چه میکنیم شیروی نر. شیروی نر خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمندم مرحمت شیروی نر. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نر. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو. خواهشمندم مرحمت شیروی نر. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نر. خواهشمندم مرحمت. شیروی نر خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمندم حرکت بکنیم شیروی نر.
شیروی نر خواهشمندم مرحمت برادران نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. شیروی نر خواهشمندم مرحمت برادران. خواهشمندا حرکت میکنیم برادران. شیروی نر خواهشمندم مرحمت برادران. خواهشمندم مرحمت شیروی نر یه دستگیری چه میکنیم برادران. شیروی نر خواهشمندم مرحمت برادران یه دستگیری میکنیم. شیروی نر شیروی نر خواهشمندم مرحمت برادران. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندا حرکت میکنیم مینویسیم برادران. شیروی نر خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت شیروی نر. خواهشمندم حرکت میکنیم برادران مینویسیم. شیروی نر خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادران یه حرکت میکنیم. شیروی نر خواهشمندا حرکت میکنیم مینویسیم برادران. خواهشمندم مرحمت شیروی نر. خواهشمندا حرکت میکنیم برادران. شیروی نر خواهشمندا حرکت میکنیم مینویسیم. شیروی نر
شیروی نر خوشمندو ما رحمت برادران نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خوشمندو حرکت میکنیم برادران می نویسیم شیروی نر شیروی نر خوشمندو ما رحمت خوشمندو ما رحمت برادران خوشمندو ما رحمت شیروی نر خوشمندو ما رحمت خوشمندو ما رحمت برادران یه حرکت میکنیم شیروی نر خوشمندو ما رحمت برادران می نویسیم شیروی نر خوشمندو ما رحمت خوشمندو ما رحمت شیروی نر خوشمندو حرکت میکنیم برادران شیروی نر خوشمندو ما رحمت شیروی نر خوشمندو ما رحمت بزن اشنا خواهد بروز اشنا هیچه که زفراجون شته هم جرکه که زفراجون از که بشتر روش
شوره نه خوشمندو مرحمت برادرم من هستم شروع نه که زفر جون اگه جمعه گردی یکم که زفر روج بگیرم یکم رقم که زفر روج شروع نه خوشمندو مرحمت خوشمندو حرکت بکنیم برادرو نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه گیر کنی شش این نرد بینیم اکه زفروش که اومد که بازی با افکرم از چخونترک میشه بو شروع نه خوشمندو مرحمت برادرو خوشمندو مرحمت شروع نه شروع نر خوشمندو مرحمت برادرم نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خوشمندو مرحمت برادرو خوشمندو حرکت میکنیم شروع نه شروع نر خوشمندو مرحمت رقم 1 2 3 4 5 7 خولیه برادرو شروع نر خوشمندو مرحمت شروع نر خوشمندو مرحمت برادرو شروع نر خوشمندو حرکت میکنیم شروع نر خوشمندو مرحمت شروع نر خوشمندو مرحمت شروع نر خوشمندو مرحمت برادرو شروع نر خوشمندو مرحمت شروع نر خوشمندو مرحمت شروع نر خوشمندو مرحمت برادرو
شیروی نر خواهشمندم مرحمت. شیروی نر خواهشمندم مرحمت. یا حرکت بکنیم برادران نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200 شیروی نر. شیروی نر خواهشمندم مرحمت برادران. شیروی نر خواهشمندم حرکت میکنیم شیروی نر نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200 شیروی نر. خواهشمندم مرحمت برادران. خواهشمندم مرحمت. شیروی نر خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت میکنیم برادران. خواهشمندم مرحمت شیروی نر. شیروی نر خواهشمندم حرکت میکنیم برادران. شیروی نر خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادران یا حرکت میکنیم شیروی نر. خواهشمندم حرکت میکنیم برادران می نویسیم. خواهشمندم حرکت میکنیم شیروی نر. شیروی نر خواهشمندم مرحمت. شیروی نر خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت میکنیم برادران. خواهشمندم حرکت میکنیم شیروی نر می نویسیم برادران نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200 شیروی نر. خواهشمندم مرحمت.
شیروی نر خویشمندو ما رود برادرو خویشمندو حرکت میکنیم شیروی نر خویشمندو حرکت میکنیم برادرو می نویسیم شیروی نر خویشمندو ما نرخ کرده دستر بل ویگریش 1200 شیروی نر خویشمندو حرکت میکنیم برادرو خویشمندو ما شیروی نر خویشمندو مرمد برادرو شیروی نر خویشمندو حرکت میکنیم برادرو شیروی نر خویشمندو مرمد خویشمندو حرکت میکنیم برادرو شیروی نر خویشمندو مرمد خویشمندو حرکت میکنیم برادرو شیروی نر خویشمندو مرمد خویشمندو حرکت میکنیم برادرو شیروی نر خویشمندو حرکت میکنیم برادرو شیروی نر خویشمندو مرمد خویشمندو حرکت میکنیم برادرو شیروی نر خویشمندو مرمد خویشمندو حرکت میکنیم برادرو نرخ کرده دستر رو بل ویگریش 1200 شیروی نر
شروع نر خواهشمندم مرحمت برو شروع نر خواهشمندم حرکت میکنیم برادر خواهشمندم مرحمت شروع نر پیروز طرف گوش چه طرف گوش طرف پیش خواهشمندم مرحمت برادر شروع نر خواهشمندم حرکت میکنیم شروع نر خواهشمندم مرحمت شروع نر خواهشمندم مرحمت نرخ کرده 200 روبل ویگرش 1200 شروع نر خواهشمندم مرحمت برادر یا دستگیری میکنیم شروع نر شروع نر خواهشمندم مرحمت خواهشمندم مرحمت برادر خواهشمندم حرکت میکنیم برادر شروع نر خواهشمندم مرحمت خواهشمندم حرکت میکنیم برادر شروع نر خواهشمندم مرحمت خواهشمندم حرکت میکنیم شروع نر خواهشمندم حرکت میکنیم برادر رو مینویسیم شروع نر شروع نر خواهشمندم مرحمت خواهشمندم مرحمت شروع نر خواهشمندم حرکت میکنیم شروع نر
شیروی نر خوشمانده و آرامد. والا برکه. الو. ها؟ نفهمیدم. نمیدونم آقا. چی مگه آزاد؟ که که بابا که جان سرکه بوزی کرد سرکه بوزی کرد موجی بود موجی بوزی کرد گرفت همون سرکه رفته گرفت خب قبل چه جان خب شیروی نر خوشمانده و ما آرامد برادر خوشمانده حرکت کنه شیروی نر. خوشمانده حرکت میکنیم برادر. خوشمانده حرکت میکنیم شیروی نر. خوشمانده مرمه. شیروی نر خوشمانده مرمه. شیروی نر خوشمانده مرمه. خوشمانده مرمه شیروی نر. خوشمانده حرکت میکنیم برادرو. یک گیر یکم اکه زپاروجون این نرد بینیم اکه زپاروج شما یکه بار دیگه. شیروی نر خوشمانده مرمه. خوشمانده حرکت بکنیم برادرو. خوشمانده حرکت بکنیم شیروی نر. خوشمانده مرمه. خوشمانده حرکت میکنیم برادر می نویسیم نرخ کارت 200 روبل ویگرش 1200 شیروی نر.
خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو. خواهشمندم مرحمت چرای نه. خواهشمندم مرحمت چر بچو. خواهشمندم حرکت میکنیم شیروی نر می نویسیم برادرو. خواهشمندم مرحمت چرای نه. خواهشمندم حرکت میکنیم شیروی نر می نویسیم. خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرو. شیروی نر خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو. شیروی نر خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو می نویسیم شیروی نر خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرو. شیروی نر خواهشمندم مرحمت. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو. شیروی نر خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرو یه حرکت میکنیم خواهشمندم. خواهشمندم مرحمت چرای نه.
شیروی نر خواهشمنده حرکت بکنیم برادرو. شیروی نر خواهشمنده مرمه. خواهشمنده مرمه. خواهشمنده حرکت میکنیم برادرو، می نویسیم شیروی نر. شیروی نر خواهشمنده مرمه. خواهشمنده حرکت میکنیم برادرو. شیروی نر خواهشمنده مرمه. خواهشمنده مرمه برادرو، نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200 شیروی نر. خواهشمنده مرمه برادرو. شیروی نر خواهشمنده حرکت میکنیم برادرو. خواهشمنده می نویسیم شیروی نر. خواهشمنده مرمه برادرو، یه حرکت میکنیم شیروی نر. خواهشمنده مرمه. شیروی نر خواهشمنده حرکت میکنیم برادرو. شیروی نر خواهشمنده مرمه. نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200 شیروی نر. خواهشمنده مرمه. خواهشمنده حرکت میکنیم برادرو. شیروی نر خواهشمنده مرمه برادرو، یه حرکت میکنیم شیروی نر. خواهشمنده مرمه برادرو.
خواهشمندم مرحمت شیروی نه. شیروی نه خواهشمندم حرکت میکنیم برادر رو می نویسیم شیروی نه. خواهشمندم حرکت میکنیم می نویسیم برادرم نرخ کتا 200 روبل بگیری 6200 شیروی نه. خواهشمندم مرحمت شیروی نه. شیروی نه خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمندم مرحمت شیروی نه نرخ کارتا 200 روبل بگیری 6200 شیروی نه. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرو یه حرکتچه میکنیم شیروی نه. خواهشمندم مرحمت برادرو خواهشمندم مرحمت شیروی نه نرخ کارتا 200 روبل بگیری 6200 شیروی نه. شیروی نه خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرو نرخ کارتا 200 روبل بگیری 6200 شیروی نه. خواهشمندم مرحمت برادرو یه دستگیری میکنیم شیروی نه. خواهشمندم مرحمت شیروی نه. خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو خواهشمندم مرحمت. شیروی نه خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرو یه حرکتچه میکنیم شیروی نه.
خواهشمندم مرحمت برادر 6 نفریم شیروی نه رقم 2 3 4 5 7 خولیا شیروی نه خواهشمندم مرحمت شیروی نه خواهشمندم مرحمت شیروی نه خواهشمندم مرحمت شیروی نه خواهشمندم مرحمت نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نه شیروی نه خواهشمندم حرکت نکنیم برادرو شیروی نه خواهشمندم مرحمت شیروی نه خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو خواهشمندم مرحمت شیروی نه خواهشمندم مرحمت برادرو خواهشمندم حرکت میکنیم شیروی نه خواهشمندم مرحمت خواهشمندم حرکت میکنیم برادرم نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نه خواهشمندم مرحمت خواهشمندم مرحمت برادرو خواهشمندم مرحمت شیروی نه نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نه
خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمنده حرکت نکنیم برادر، نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1249. خواهشمنده مرحمت. چرای نه خواهشمنده مرحمت 5 نفریم. 5 نفریم برادرم، نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. چرای نه. شروع نر خواهشمندم مرحمت. شروع نر خواهشمندم مرحمت. 6 نفر برادرم، نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. شروع نه. خواهشمنده حرکت میکنیم برادرو. شروع نه خواهشمندم مرحمت 5 نفریم. شروع نه خواهشمندم مرحمت. شروع نر خواهشمندم مرحمت. شروع نه خواهشمنده حرکت میکنیم. شروع نه خواهشمنده حرکت میکنیم برادرو. خواهشمندم مرحمت. شروع نه خواهشمنده حرکت میکنیم برادرو، می نویسیم.
شروع نر خواهشمندم محرمه. خواهشمندم محرمت برادرو. شروع نر خواهشمندم محرمت برادرو. شروع نه خواهشمندو حرکت بکنیم برادر رو می نویسیم. شروع نه. شروع نه خواهشمندو حرکت بکنیم برادر رو می نویسیم. شروع نه. شروع نه خواهشمندو محرمت. خواهشمندو محرمت برادر رو نرخ کرده 200 رو بگیریش 1200. شروع نه. خواهشمندو حرکت نکنیم می نویسیم برادر رو. شروع نه خواهشمندو حرکت نکنیم برادر رو. خواهشمندو محرمت. شروع نه.
خواهشمندم مرحمت شیروی نر نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نر. شیروی نر خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو. خواهشمندم شیروی نر مرحمت. شیروی نر خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو. خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو. شیروی نر خواهشمندم مرحمت. شیروی نر خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو. خواهشمندم مرحمت شیروی نر. شیروی نر خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو می نویسیم شیروی نر. شیروی نر خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو می نویسیم شیروی نر.
شیروی نر خواهشمند و مرحمت. شیروی نر خواهشمند و حرکت میکنیم برادر رو منویسیم. خواهشمندا حرکت بکنیم برادر، خواهشمندا مرحمت. شیروی نه دستگیری میکنیم برادر، نه کارت 200 روبل بگیریش 1200. شیروی خواهشمندا مرحمت. شیر بچه ها خواهشمندا مرحمت. شیروی دیگه دستگیری چه میکنیم برادر رو منویسیم. نه کارت 200 روبل بگیریش 1200. شیروی شیروی نر خواهشمندا مرحمت برادرو، خواهشمندا مرحمت. شیروی نر خواهشمندا حرکت میکنیم برادر رو منویسیم. شیروی نر خواهشمندا مرحمت. شیروی نر خواهشمندا مرحمت. خواهشمندا مرحمت برادرو. شیروی نر خواهشمندا حرکت میکنیم منویسیم برادرو. خواهشمندا حرکت میکنیم شیروی نر منویسیم. خواهشمندا مرحمت. شیروی نر لوتوسپورت چوکاری دودار نارد بیدم لوتوسپورت شما یکم لوتوتجی خیلی مردم گده مردم رفتن اکای لوتوتجی اکا جون مردم رفت یکم سوزی خوبی اکا جون سلامتی خوبه اکا. شیروی نر خواهشمندا مرحمت.
شیروی نر خواهشمندم آرامد. خواهشمندم آرامد برادرو. شیروی نر خواهشمندم آرامد. خواهشمندم حرکت نکنین شیروی نر. خواهشمندم حرکت نکنین برادرها. خواهشمندم آرامد. شیروی نر خواهشمندم آرامد برادرها. یه دستگیری میکنیم شیروی نر. خواهشمندم آرامد برادرها. که لکاس خوش اومدی. برادرها خواهشمند نباشم مایده افیرم جنبست میکنیم شیروی نر. به همین با انشاءالله بگه ای پس افیر میشیم. خواهشمند نباشه برادرها افیرم جنبست میکنیم برادرها. شیروی نر خواهشمند نباشه افیرم جنبست میکنیم. یا 4 دیگه میستیم برادرها. 4 ساعتی راه نشه با مایده افیرم جنبست میکنیم. خواهشمند که نباشه اکای زفرا جون بگه میداره بازی میکنی اکا جون مایده برای که خط تو خیلی اکا بگه مایده افیره و سر میتیم بود دوام میکنیم برادرو. 4 دیگه جدال میکنیم برادرو. 4 minut دیگه شیروی نر جدال میکنیم. مردم اگر بوزینگر باشن بیان نباشه جان بس میکنیم. شب همه شب بخیر. شیروی نر خواهشمند نیست برادرو. خواهشمندو نیست شیروی نر. برادرها خواهشمند نیست شیروی نر.
شیروی نر خواهشمند است برادرو. شیروی نر خواهشمند است برادرو می نویسم شیروی نر. شیروی نر خواهشمند است برادرو می نویسم شیروی نر. برادر همه کسا با خود رحمان خدا انشاءالله بگه